اطلاعیه 1488 کمیته دفاع از حقوق زنان. باز هم اعتراف اجباری، این بار برای معترضان حجاب اجباری. در روزهایی که مردم با گرفتاری‌های اقتصادی و اجتماعی شدید ناشی از بی‌کفایتی و فساد و نادانی دولت مردان جمهوری اسلامی ایران دست به گریبان هستند، باز هم فشارها بر زنان و بانوان ایران شدت گرفته است و آمران به معروف، ناهیان منکر و گشت‌های ارشاد دولتی در اماکن عمومی به صورت گسترده دست به بازداشت زنان و دخترانی که نام آنها را بدحجاب و شلحجاب گذاشتند زده‌اند. علاوه بر حجم شدید بازداشت‌ها در روزهای اخیر، خبر بازداشت و شکنجه و سپس پخش اعترافات تلویزیونی چند نفر از این زنان خشم شهروندان را برانگیخته است. در چند هفته اخیر 4 زن معترض به حجاب اجباری مجبور به اعترافات اجباری جلوی دوربین‌های تلویزیونی شدند تا علیه خود و علیه دیگر زنان برابری خواه اعتراف کنند. در 6 مرداد ماه 1401 2 زن که پیشتر ویدیوی درگیری لفظی آنها با یک روحانی که به بهانه تذکر حجاب برای آنها مزاحمت ایجاد کرده بود منتشر شده بود، در یک برنامه تلویزیونی علیه خود اعتراف کرده و از برخورد با روحانی معمم ابراز پشیمانی کردند. سپس یکی از زنان ماجرای اتوبوس BRT که دختری با خشونت و تهدید سایر مسافران قصد اجبار آنها به پوشیدن روسری داشته و پس از تهدید به ارسال فیلم بدحجابان برای سپاه از سوی بقیه مسافران از اتوبوس بیرون رانده شده، وادار به اعتراف اجباری علیه خود شد و از دختر مزاحم و مخبر سپاه پاسداران طلب بخشش و مغفرت می کند. در 4 اعتراف پخش شده نیز سپیده رشنو، یکی دیگر از زنان اتوبوس BRT، در حالی که آثار 2 هفته شکنجه جسمی و روحی به وضوح در چهره و صدای او مشخص است، در جلوی دوربین خبرنگاری معروف به بازجو خبرنگار علیه خود اعتراف می کند و بدین ترتیب جمهوری اسلامی ایران با تهیه و پخش این اعترافات دروغین و نمایشی از زنان ایران زهر چشم گرفت. رئیس شعبه 26 دادگاه انقلاب اسلامی تهران روز 29 مرداد اعلام کرد جلسه تفهیم اتهام سپیده رشنو برگزار و کیفرخواست صادر شده به او ابلاغ شده. و اما اتهامات او: اجتماع و تبانی به قصد ارتکاب جرم علیه امنیت کشور از طریق ارتباط با افراد خارج نشین، فعالیت تبلیغی علیه جمهوری اسلامی و تشویق مردم به فساد و فحشا. وکیل سپیده رشنو بدون اشاره به جزئیات اعلام می کند که پدر، مادر، برادر و خواهر موکلش به شدت تحت فشار هستند و آزادی او باعث می شود این فشار اندکی کاهش یابد. لازم به ذکر است که سپیده رشنو با وثیقه 800 میلیونی در تاریخ 7 شهریور به طور موقت آزاد شده است. اگر بخواهیم به مسئله اعترافات اجباری بپردازیم، باید به این نکته توجه کرد که در اکثر مواقع مشخص نیست نهاد بازداشت کننده کیست و بر طبق چه حکمی بازداشت کرده. آنچه مشخص است شکنجه این زنان معترض و تهدید آنان برای اعترافات اجباری تلویزیونی بوده است. بر طبق شواهدی که زندانیان سیاسی سابق از روی فیلم اعترافات به آن پی بردند، این 2 زن در خانه های امن سپاه پاسداران بودند، یعنی اماکنی مخفی بدون هیچ گونه نظارت و بدون دسترسی به وکیل. علاوه بر آثار مشهود شکنجه در چهره این افراد، تهیه و پخش اعترافات تلویزیونی خود نیز مصداق شکنجه است. این در حالی است که دولت جمهوری اسلامی ایران برای ترساندن زنان آزادی خواه حتی قوانین عمدتاً غیر انسانی خود را نیز نقض کرده است. بر طبق اصل 37 قانون اساسی بنابر براءت اشخاص است و طبق اصل 39
حتک حرمت و حیثیت کسی که به حکم قانون دستگیر، بازداشت، زندانی یا تبعید شده به هر صورت که باشد ممنوع و موجب مجازات است. همچنین بر طبق ماده 96 آیین دادرسی کیفری، انتشار تصویر و سایر مشخصات مربوط به هویت متهم در کلیه مراحل تحقیقات توسط رسانه‌ها ممنوع است. ما فعالین حقوق زنان تهیه و پخش این اعترافات اجباری را قویاً و قاطعانه محکوم کرده و یادآوری می‌کنیم طبق ماده 5 اعلامیه جهانی حقوق بشر شکنجه ممنوع است. ماده 10 همگان میبایست به سیستم عادلانه قضایی و به تبع آن به وکیل حقوقی دسترسی داشته باشند. ماده 11 هر فرد بازداشتی تا زمانی که جرم وی در یک دادگاه عادلانه و علنی اثبات نشده است مجرم تلقی نمی شود. حال آنکه این زنان بدون دسترسی به هیچ گونه سیستم قضایی و در یک فرایند کاملا فراقانونی بازداشت و شکنجه شده و قبل از صدور هر گونه حکم قضایی مجبور به اعتراف علیه خود شده و پیشاپیش در حال گذراندن مجازات فراقانونی آن نیز هستند. ما باز هم با یادآوری ماده 12 اعلامیه جهانی حقوق بشر اعلام می‌کنیم که شرافت و آبروی هیچ فردی نباید با رفتاری غیر قانونی و مجرمانه مورد تعرض قرار گیرد. برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانال یوتیوب ما را سابسکرایب کنید. روی علامت زنگوله کلیک کرده و گزینه آل را انتخاب فرمایید. لایک و یا دیسلایک نموده و نظرات سازنده خود را با ما به اشتراک بگذارید.